برخیز ز غفلت و ناز، با جان و دل همه تاز. تا که شوی سرافراز در خدمت پدر باش. باشه تو گر مسلمان گردار دین و ایمان، ای جان من سرآغاز در خدمت پدر باش. از باغ و قصر و منزل برکن تو دیده و دل، قصر در آخرت ساز در خدمت پدر باش. با خود بگیر دعایش، گوش کن به گفته هایش، تا یابی بال پرواز در خدمت پدر باش. در نزد او بتمکین با زانوی ادب شین، بالا مکن تو آواز در خدمت پدر باش. با روی ترش و ویران منگر بسویش جان، خود را بنار مینداز در خدمت پدر باش. خواهی دو عالم نور هم باشی شاد و مسرور، بر نیکیش بپرداز در خدمت پدر باش. ای همدل و جگر بند گر گفتمت کمی پند، تا یابی جنت باز در خدمت پدر باش. تا یابی جنت باز در خدمت پدر باش. برخیز ز غفلت و ناز، با جان و دل همه تاز. تا که شوی سرافراز در خدمت پدر باش. الله سبحانه و تعالی پدر و مادران هر یک ما و شما را در حفاظت خودش نگه دارد و عمر دراز، بخت و سعادت فرزند دیدن را به هر یک آنها نصیب روزی گرداند. صدها افسوس زیاد که امروز بسیار برادران وقتی صاحب مال و دولت شدن، وقتی از پدر مادر دور شدن، دیگه از حال پدر و مادر یک بار هم خبر نمیگیرند. اون وقتی که دارند فقط در اون عیش و عشرت صرف میکنند، در اون حالی که در چندین سبتا گفتیم که برادر من، امروز که گر تو برای پدر مادر وقت جدا نکردی، فردا وقت تو را از آنها جدا میکند. پس برادران و خواهرانی که امروز در شهر مسافری قرار دارین، از آواز خود، از اون زنگ تلفنی خود پدر مادر را بی نصیب نگردانین. حداقل زنگ زنین، از اونها احوال پرسی کنین. این عیش و عشرت دنیا همه دو روزه. وقتی پدر مادر رفت دیگه اون گریه های ماهرانه شما هیچ فایده ندارد. برای خود نشاندهی در بین مردم گریه میکنی که از اون هیچ فایده نیست، یا که شاید پشیمان میشه لیکن دیگه هیچ فایده نیست، زیرا که پدر و مادر دیگه ترک این دنیا کرد. پس به حرمت خداوند دوستان من، ما همه روزی چشنده مرگ هستیم. کوشش کنین که پدر و مادر همیشه از شما رضا باشند. از آنها سخن خود را دریغ مدارین، از آنها زنگ تلفنی خود را دریغ مدارین. حالا که شما جوانین، حالا که شما نمیدونن که تربیت فرزند چیست و فرزند را به وای رسانیدن چیست، نفس دنیا شما را مغلوب کرده است و خلاص وقتی که خود به سن و سال آنها میرسین بعد میفهمین که حیات چیست و فرزند به وای رسانیدن چیست و از اون مهر انتظار شدن چیست. پس به حرمت خداوند از پدر مادر زنگ تلفنی خود را نیز بی نصیب نگردانین. بسیار برادران حتی میویند دیگه عموما به نزد پدر مادر بر نمیگرده و همینجا زن میگیره و عائله برپا میکنه و حتی پدر مادر نمیدونه که فرزندش صاحب زن و فرزند. در آن حالی که نکاح باید با دعای خیر پدر و مادر، با رضایت پدر و مادر باشد. الله تبارک و تعالی همه ما و شما را از راه خطا و از کار خطا نگه بداره و بار دیگر میگیم که پدر و مادر ما و شما را صاحبان سر هر یک ما و شما گرداند. نمک در کامها شیرین تر از شهد و شکر گردد، جگرها خون شود تا یک پسر مثل پدر گردد. پدر از شوق دل در کودکی دستی پسر گیرد، با امیدی که در پیری پسر دستی پدر گیرد. پدر تمام هستی خود را برای فرزند میبخشد تا که در آینده فرزند تمام هستی خود را برای پدر ببخشد.